ترشح پشت حلق چیه؟ چه دلایلی داره و چطور میتونیم اونو کنترل بکنیم؟ من دکتر بهروز ایزدی هستم، متخصص بیماری‌های داخلی. تلاش میکنم که توی این ویدیو به طور کامل علت‌های مختلف ترشح پشت حلق رو توضیح بدم و اینکه چطور اون رو درمان بکنیم. در درجه اول بدونیم که هر ترشح پشت حلقی خلط نیست. توی افرادی که ترشح پشت حلق دارن، شاید خیلی از افراد اینو تجربه کرده باشن، شایع‌ترین و مهمترین علتش معمولاً عفونت‌های تنفسی فوقانی هستند. یعنی چی؟ یعنی مثلا سرماخوردگی، آنفولانزا، کرونا و هر نوعی از عفونت ویروسی که بیاد و این راه تنفسی فوقانی ما شامل بینی، حلق، سینوس و حتی حنجره رو درگیر بکنه، باعث تحریک مخاط میشه و در پاسخ مخاط شروع به افزایش ترشحات میکنه. این ترشحات حاوی سلول‌های ایمنی هستن، یه سری پروتئین ها هستن، املاح معدنی هستن که اون عامل آزاردهنده رو از خودشون دور میکنن و حتی از بین میبرن. مثلا در مورد عفونت تنفس فوقانی، این مواد تولید شده وقتی که با میکروب ها و ویروس ها برخورد میکنن اونها رو از بین میبرن و ما اونو به عنوان خلط دفع میکنیم. پس کلمه خلط ترشح پشت حلقیه که ما زمانی اطلاق میکنیم که فردی عفونت تنفسی فوقانی داره. گاهی این عفونت تنفسی خیلی طولانی تر میشه. مثلا سینوس های ما دچار عفونت میکروبی مزمنی میشن که فقط ترشح پشت حلق ازشون باقی مونده. گاهی وقتا سردرد توی ناحیه پیشونی داریم و این باعث تحریک میشه. اما باز باید بدونیم که هر ترشح پشت حلقی به این معنی نیست که هر فردی حتما سینوزیت داره و بلافاصله بره آنتی بیوتیک شروع بکنه. چرا؟ چون گاهی وقتا علتایی که واسه ترشح پشت حلق میشن اصلا عفونی نیستن. یعنی دسته بعدی از این عوامل تحریک کننده حلق که باعث ترشح میشن آلرژی ها هستن. حالا این آلرژی میتونه به مایت هایی که داخل موکت و یک فرش میتونه باشه، ممکنه یک سوسک باشه، ممکنه حتی یک حیوانی که داخل خونه مراقبت میکنیم باشه، ممکنه یک آلرژی فصلی باشه، آلرژی دارویی باشه. هر آلرژی میتونه ترشحات حلق رو افزایش بده و خب مسلمی که برای کنترل همچین آلرژی ما برای کاهش ترشحات حلقمون باید از اون عامل آلرژن دوری بکنیم. یه موقع هست که نه، عامل تحریک کننده غدد مخاطی ما و مخاطات ما اصلا نه میکروب و نه آلرژی، بلکه یه سری عوامل تحریک کننده محیطی و فیزیکی هستند. شناخته شده ترین اون که بسیار هم شایع هست بازگشت اسیده. یعنی اسید معده برمیگرده و به مخاطات آسیب میزنه و این مخاطات برای دفاع از خودشون و پایین روندن اسید شروع به ایجاد ترشحات پشت حلق میکنن. حالا چه که مثلا این اسید بتونه بالا بیاد، هر موقع که دریچه بین مری و معده ما درست کار نکنه، حالا میخواد علتش چاقی باشه، مصرف داروهای خاصی باشه یا سایر علل، و در پاسخ به این عامل تحریک کننده بدن ترشحات رو تولید میکنه. اما گاهی وقتا عامل تحریک کننده یا عاملیه که خیلی شایع، مثل سیگار. خب هر کسی که سیگار استفاده میکنه، مخاطات ما برای اینکه اون عامل رو از خودش دور بکنه تولید ترشحات میکنه که و این به صورت یک خلط صبحگاهی توی افراد سیگاری یا افرادی که قلیون استفاده میکنن دیده میشه. عامل تحریک کننده و آسیبزا یک عامل محیطی در محل کاره. مثلا کسی که با مواد شیمیایی در تماسه، یا خانم هایی که شستشو میدن و از مواد شوینده زیاد استفاده میکنن، یا کسانی که توی پمپ بنزین کار میکنن با مواد شیمیایی در تماس هستن، کسایی که نقاش هستن رنگکاری میکنن. این عامل ها باعث تحریک راه تنفسی فوقانی و به دنبال اون ایجاد ترشحات میشه. گاهی اوقات نه، این ترشح به دنبال یک آسیب فقط به خاطر اینکه هوا از راه نامناسب وارد راه تنفسی ما میشه. همینجور که میدونید وقتی که هوا از بینی ما وارد راه تنفسی میشه مرطوب میشه توسط توربین هایی که داخل بینی ما وجود دارن. ولی اگه فردی با دهان نفس بکشه، حالا به هر علتی، میخواد انحراف بینی باشه یا به هر عنوان دیگه، مثلا آپنه خواب داشته باشه این فرد تمام مخاطاتش خشک میشه و باعث ایجاد ترشحات فراوون میشه که میگه دکتر ترشح پشت حلق دارم. و بعد که ازشون سوال پرسیم متوجه میشن که تو طول شب با دهن باز نفس میکشن، گاهی وقتا به دلیل خشکی دهن از خواب بیدار میشن و مکررن آب میخورن. یا عامل تحریک کننده دیگه گرد و خاکه. وقتی که گرد و خاک، الان هم توی برخی نقاط کشور ما ورود گرد و خاک زیاد میشه، همونجور که چشم رو اذیت میکنه حلق رو هم اذیت میکنه و بدن
ترشحات تولید میکنه برای شستشوی اون. نکته بعدی که میتونه آزاردهنده باشه گاهی وقتا توی عادات غذایی ماست. مثلا کسانی که علاقه دارن غذا رو بسیار تند بخورن، یا مثلا غذای خیلی فلفلی میخورن، یا خیلی دوست دارن غذا رو داغ یا چای رو خیلی داغ مصرف بکنن، این باعث آسیب مخاط میشه و اون هم میتونه باعث افزایش ترشحات بشه. پس کسانی که غذای خیلی تند مصرف میکنن میتونن ترشح پشت حلق داشته باشن. این عواملی که ذکر کردیم همشون به صورت فیزیکی آسیب میرسونن، پس یعنی هیچ عامل میکروبی پشتش نیست که به خاطرش آنتیبیوتیک خورده بشه. الان در حال حاضر بسیاری از آنتیبیوتیک هایی که با عنوان ترشح پشت حلق و با تشخیص سینوزیت داده میشه گاهی وقتا عللی مثل این دارن. معمولا در مواردی که بسیار مزمن هست، یعنی فرد میگه دکتر من ترشح دارم، باید آنتیبیوتیک بخورم، میخورم، یه هفته بعد دوباره میبینم ترشح پشت حلق، خیلی وقتا تشخیص اولیه اشتباهه. مورد بعدی که باز دوباره میتونه خودش باعث تحریک مخاطات بشه بعد از تحریکات فیزیکی، تحریکات هورمونیه. کسانی که اختلالات هورمونی دارن یا حتی توی بارداری یا گاهی وقتا در زمان خونریزی ماهیانه خانوما، میتونه این تغییرات هورمونی باعث افزایش ترشحات بشه و فرد این ترشحات داشته باشه. دسته بعدی که میتونن باعث تحریکات مخاط بشن استفاده از برخی داروها، مثلا داروهای فشار خون هست که اونا هم میتونن ترشحات پشت حلق رو زیاد بکنن. خیلی مهمه که فردی که میخواد تحت درمان ترشح پشت حلق قرار بگیره دقیقا مشخص بشه کدوم یکی از این موارد و از این مشکلات رو همزمان داره و مسلما درمان اون وابسته به این که علت اون کدوم یکی از این موارد هست خیلی متفاوته. مثلا یه فرد چاق رو تصور بکنین که ترشح پشت حلق داره. این فرد میتونه علل بسیار زیادی از این عوامل رو داشته باشه، یعنی بازگشت اسید داشته باشه، آپنه شبانه داشته باشه، شبها با دهن باز نفس بکشه، این فرد مستعد عفونت مکرر تنفسی باشه، حالا همین فرد اگر یه آلرژی داشته باشه. واسه همین گاهی وقتا درمان کردن ترشح پشت حلق توی برخی افراد که چند فاکتور مختلف دارن یا کارشون رو نمیتونن ترک کنن یا عامل آلرژی قابل دور کردن نیست، مثلا گرد و غبار، واسه همین گاهی وقتا این ترشح پشت حلق به طور مداوم میتونه با فرد باشه و درمان قطعی نداشته باشه. در مواردی که عامل یک ویروس، تنها توصیه که میکنیم مصرف مایعات فراوون، شستشوی بینی، غرغره کردن آب نمک به گونه‌ای که ما با خوردن این مایعات و استفاده کردن از اون شستشو بدیم مخاطاتمون رو و اون عامل تحریک کننده رو کم بکنیم. در مواردی که مثلا این عامل یک عامل باکتریایی است مثل سینوزیت مزمن یا سینوزیت چرکی که معمولا از روز 7 تا 10 بعد از یک سرماخوردگی به وجود میاد، اون موقع هست که آنتیبیوتیک تاثیرگذار هست و هر آنتیبیوتیکی به هر جایی نفوذ نداره. این خیلی مهمه بدونید که یک آنتیبیوتیک تعریفش از قوی بودن به این معنی نیست که حتما در همه جای بدن تاثیرگذار هست. یک آنتیبیوتیک در سینوس نفوذ نداره ولی برای حلق خوبه و برعکس گاهی وقتا یک آنتیبیوتیک برای سینوس مناسبه و برای مثلا ریه قابل استفاده نیست. پس حتما باید تحت نظر یک متخصص عفونی، یک متخصص داخلی تجویز بشه. مورد بعدی در مورد آلرژن هاست، موادی که میشه آلرژن است و اونها رو از خودمون دور بکنیم. اگر یک پرنده‌ای که توی خونه نگه می‌داریم یا حتی یک قالیه که توی اتاق خواب یک بچه هست یا یک گلیه که تازگی تهیه شده، خب میشه اینا رو دور کرد، یا یک عطری که اخیراً فرد استفاده کرده تا حد ممکن. اگر آلودگی هوا هست ترجیحاً از ماسک استفاده کنن، توی زمانی که آلودگی هوا هست جز به ضرورت از خونه خارج نشن. و تحریکات فیزیکی هم که به حسب اینکه چه شرایطی باشه، کدوم نوعش باشه، درمان متفاوت داره. درمان ریفلاکس اسید معده رو من توی ویدیو دیگه کامل براتون توضیح میدم که چه عواملی تشدید کنندش هست و ما میتونیم اونو درمان بکنیم. در مورد سیگار که خب مسلما چه در ایجاد خلط و چه در نارسایی تنفس در تمام مراحل قطعی ترین راهش قطع کردن سیگاره. در مورد مواد غذایی تند خب به هر حال هر کسی خربزی میخوره پای لرزش میشینه، تا حد ممکن از این مواد غذایی استفاده نکنیم مگر جز به تفنن. در پایان از همتون میخوام اگر ترشح پشت حلق داشتین، این تجربه رو داشتین، در مورد تجربتون و در مورد اینکه آیا راهکاری رو تونستین استفاده بکنین تا اون رو کنترل بکنین برای من بگین.
اگر از این ویدیو استفاده کردین خوشحال میشم که ما رو به بقیه معرفی بکنید.